اومدیم یکی از خونه‌های رئیس کارتل کلمبیا. پابلو اسکوبار یکی از خطرناکترین و عجیبترین خلافکارهای کل تاریخ بشر بوده و انقدر نفوذش تو کلمبیا زیاد شده بوده که عملاً این کشور رو داشته غیر مستقیم اداره می‌کرده. حالا اومدیم یکی از خونه‌های متعددی که توش پول قایم می‌کرده و کوکائین قایم می‌کرده رو ببینیم که الان شده موزه. بچه اینجا که الان داریم توش راه میریم زمان پابلو اسکوبار خطرناکترین نقطه کل دنیا بوده. دیگه با 20 کیلو کوکائین تو کلمبیا دستگیر شد. سلام اومد به جمعمون پیوست. اینجا یه قسمت دیگه از محله الپوبلادو به اسم یراس. اینجا پر کلاب و موسیقی زنده و اینجا چیزاست. شهر اولمون تو کلمبیا مدلین بودش و پرواز مستقیم از لس آنجلس نداشت، برای همین اول مجبور شدیم بریم پاناما، یه توقف داشتیم و حالا میریم به سمت کلمبیا. توقفمون هم اینجا فقط در حد 20 دقیقه نیم ساعت بود، اصلا نمیشد از فرودگاه پیاده شید، ولی از بالا من دیدم چقدر سرسبز و قشنگه. کلی حیفم اومد که این کشور رو هنوز ندیدم. منم واقعا این کشور رو خیلی دوست دارم، مخصوصا که یه بار اومدم با مادر پدرم چندین سال پیش، فکر کنم 5-6 سال پیش و فوق‌العاده زیباست. من دوست دارم که حسین رو با خودم ببرم این دفعه و اونم تجربهش کنه. آره تو همین سفر میتونستیم مثلا یه روز توقف اینجا داشته باشیم، ولی گفتم چه فایده؟ آخه پاناما رو من دوست دارم قشنگ برم، حداقل مثلا 5-6 روز توش باشم. مثلا همین هنوز فرصت نشده. حالا بریم به سمت مدلین. هیجان دارم. همین الان رسیدیم کلمبیا، میخوام ببینم که آیا کلمبیا برای حسین سبقت میگیره از کشور مکزیک یا نه. اونایتون که خیلی وقت با ما میدونین که حسین و من خیلی علاقه شدیدی به کشور مکزیک داریم، اما من فکر کنم کلمبیا دیگه میره برای پیشی گرفتن از مکزیک. منم همیشه برام سوال بود که آیا واقعا یه کشور لاتین دیگه میتونه از مکزیک سبقت بگیره یا نه؟ همین الان از صف پاسپورت رد شدیم. برای آمریکایا ویزا آن ارایوال کاملا رایگان بودش، ولی برای پاسپورت کانادایی که حسین داشت شده $66. آره یه $66 نفع کردیم از پاسپورت آمریکایی نیکو. بریم که این کلمبیای زیبا رو ببینیم. این کشور جذاب. اینجا محل کرایه ماشیناست که ما دیگه برای این شهر تصمیم گرفتیم ماشین کرایه نکنیم بر اساس تحقیقات و میریم تاکسی بگیریم. دارم پشیمون نشیم. اول از همه اومدیم ATM که پول بگیریم و حالا پولا چجوریه حسین؟ اینجا مثل ایران یه عالمه صفر باید اول برداری، مثلا این 50 میل که میگه یعنی 50,000. بعد تازه صفر سه تا صفرشه که حذف کردی تقسیم بر 4ش میکنی، یعنی این الان حدوداً این الان $13. اینم $25. هر 100 تا $25، یعنی هر 100,000 تا 100,000 تا پزو میشه $25. آره الان داریم با اوبر میریم سمت هتل. تا هتل یه 40 دقیقه راه داریم، $15 میشه. فقط 2 بار قراره بیرون شهر بریم که حالا باید تحقیق کنیم ببینیم اونا رو چجوری بریم، هم با اتوبوس میشه رفت هم با اوبر.
هتلی که گرفتیم هتل پارک 10 که 5 ستاره است. اینجا شبی چقدر بود حسین؟ شبی $90. اینجا قسمت لابیشه، به همون اجازه نمیدن که زود چکین کنیم چون ساعت 9 صبح، ولی ما احتمالا میشینیم اینجا یه استراحتی میکنیم و احتمالا اینجا یه صبحونه میخوریم، صبحونه سلف سرویس داره. خب بریم تور اتاق رو با هم ببینیم. ما اینجا یه دونه سویت گرفتیم که راحت تر بتونیم حسین در واقع بتونه کار بکنه. اینجا هم یه دونه مینی بار داره و اسنک و همین اول که رسیدیم نشستم سر کار. امروز جمعه است، روز کاریه، ولی خب ما گفتیم که از امروز بیایم به خاطر اینکه جمعه ها کلا ما آفیس و اینا نمیریم، از هر جایی میتونیم کار کنیم. گفتیم چرا یه روز زودتر نیایم. خلاصه الان از اینجا دارم کار میکنم و دلیلی که ما هتل خوب مجبور شدیم بگیریم برای این سفر همین بود که خب هم جمعه هم دوشنبه که اینجاییم باید مطمئن می بودم که اینترنت خیلی خوب دارم و کاملا قابل اتکاست برای میتینگ ها یا قطع نمیشه. دیگه مجبور شدیم یه هتلی بگیریم که این چیزاش همه ریویو و ایناش بالا باشه و ستاره هاش هم بالا باشه، وگرنه که خب توی این شهر شبیه $50 اینا میشه هتل‌های تر و تمیزی گرفت. توی کارتاخنا هم باز دوباره مجبوریم هتل خوب بگیریم، هنوز چیزی نگرفتیم، ولی خب اونجا هم چون من مجبورم کار کنم باز دوباره باید حواسمون باشه که هتل کاملا اینترنتش قابل اتکا باشه. اینم از منظره اتاقمون. بالاخره ما راه افتادیم که برنامه‌های اصلی کلمبیامون رو شروع کنیم. تا الان که همش مشغول کار و خواب بودیم. اومدیم اول از همه یه آبجوی چیزی از این مغازه بغل هتل بگیریم. این یه دونه آبجوشو میده 40 سنت. خواستم بگم که قیمت‌های اینجا 4%. یه آبجو خیلی لایته ولی خب 40 سنت. آره قیمتش واقعا اینجا میتونی بگیری زیر $1. بعد آره خلاصه تا اینجا که کلمبیا رو کشور خیلی ارزونی دیدیم. آره حتی خیلی اینجا این مغازش همه چی رو باکس گذاشته. حالا نمیدونم اسم مغازش دیوانه، دی و عدد 1. حالا نمیدونم شاید دلارامشون باشه ولی قیمت اینه. 1.5 کیلوش $5 آمریکاست. آها این قیمت یکی از مرغاشه. از همینجا میریم سمت مرکز شهر شلوغ و زندگی شبانه مدellین. چه جای باحالیه این. یه دونه مغازه میکسه، یعنی همه چی فروشیه و جلوش نشستن ملت دارن همجوری معاشرت میکنن و آبجو میزنن. خیلی وایب باحالیه. Hola, buenas noches. Él es el patrón, déjame decirte que te ves chingón. Tú eres el patrón, el magnate, tienes 5 camionetas y muchos yates. Where are you from? ¿De dónde eres? De Irán. De Irán, ya tú sabes que lo que mi hermano no te conozco, pero siento que te amo y te viste demasiado bacano. Free Irán, free, blessy, Irán. Salam aleikum, salam. Salam aleikum, salam. Yo, Sacharuka, Mohamed Salah. El lady beautiful in the world. Civilari, Shakira, welcome. Congratulations for you guys, sexy lady. Beautiful for you, beautiful mind. And you my teacher, and you the king of the lady. A question shoe, original shoe, sport, bro. Welcome to the after party, let's go. Everybody push your hands up, listen up, bro. No problem, I am the rapper on the street. I from Venezuela, represent freestyle. Iran, push your hands up. Bro, what is your name? Jose. Blessing, push your hands up. Tocayo. Tengo el estilo, métele, pégale con todos los metales que tengo picante, que tengo me quedo en la pista, que tengo el estilo que nadie le mete como este le mete, que sigo rapiendo bien a carrete, que tengo la fama, que tengo piquete, tú tienes billetes, que tengo la fama, que tengo el estilo, la Money, money. cash in and push your hands up, blessing, welcome to Medellin, bro. Very good flow, very good style. Unless you flow orange, my brother. Hey. Welcome to the after party. Hey. Let's go everybody. Hey. Put your hands up. Oh. Mis zapatos los compraste al lado de Ari Yankee.
con las nenas, con las baby, se parece a Shakira. Yo tengo piquete que tú que me quedo en la pista que el mundo gira. Yeah. Shakira, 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 Shakira. Hey, José, hey, Barbie con qué? Barbie and cake, Barbie and cake, Barbie and cake, Barbie and cake. Ya tú sabes que lo que mi pa es aquí, los patrones que vienen de Irán. Blessing, push your hands, so welcome Medellin. Are you the best, bro? Are you the king? Congratulations for your wife. Woman marry me, bro. Good night, me, bro. Yeah, and you are happy party, Medellin. Welcome to the after party. Hey, hey, let's go, everybody. Push your hands up, real people, fuck the police, real rapper, mi bro. Idan, blessing, I love Idan. Blessing, bendeciendo a tu vida, millones te llegarán. Vacation en Medellín. Hey, vacation en Medellín. Él es el boss, ella la queen. Bienvenido. Quiere meterle como yo le meto, tiene que fumarse 40 barretos rápido y furioso como Toretto. Mírame la cara, no soy un traqueto, tú sabes, maniga, yo soy un coleto, yo soy rapero, le quiero la costa al baño. Pero yo creo que de verdad puedo ser más certero. Viste de azul, parece modelo rapero en la Red Bull. Te vistes muy cool, ya que quieres esperar. Este pana está al lado, yo lo noto bien cuadrado. Golpea a mi hermano y lo deja. Oye, tú tienes un estilo bastante cabrón, se mete contigo y se va a dar emoción. ¿Qué van a hacer, loco burlón? Cuando entere que tú eres patrón, neumáticamente, psicopatamente, potentemente, le quito los dientes. Anda con la primera dama, el presidente, yeah. Tú estás bendito y afortunado, ¿sabes por qué? Porque tienes esa bella mujer a tu lado. Bienvenido por aquí, por el poblado. Espero te haya bien y viaje para todos lados. De Monterrey, reto pa' Cali, pato las tribus, traigo la mona y quiero pato, voy a la zona. Muchas gracias. Medellín, rapero de estilo. اومدیم مدجین پروونسا. یه بخشی از همین الپوبلادوه که محل اصلی زندگی شبانه مدجینه که ما هم هتلمون رو نزدیک اینجا گرفتیم و میخوایم بریم زندگی شب اینجا رو ببینیم. فقط یه نکته راجع به اسم شهر من هم اینجا بگم، چون شاید یه سریا بگین چرا نوشته مدلین، شما هی یه بار میگی مدین، یه بار میگی مدجین، یه بار میگی مدجین. کلا این دوتا ال توی زبون اسپانیایی وقتی میذارن این ل خونده نمیشه، یه خونده میشه، ولی همین یه توی یه سری از کشورها ج تلفظش میکنن، یه سری جاها ژ تلفظش میکنن و آرژانتینی ها از همه بدتر ش تلفظش میکنن. خود کلمبیایی ها یه چیزی بین ژ و ج میگن، واسه همین وقتی میای کلمبیا باید بگی مدجین یا مدجین. یکی مغازه داره کلی سوغاتی های کلمبیایی میفروشه. ببینیم چیه سوغاتی هاشو. شکل توتیه، خیلی کاره خوشگلی داره. نگاه چه کاره قشنگی داره. نگاه خونه های خیلی خوشگل گوگلی داره. وای خدا، از اینه بزنیم به دیوار. خوبه من کریانم خالیه تقریبا، احتمالا میتونم یه سری از این چیزا بردارم ببرم. قیمتش چقدره؟ این 30,000 تاست. 30,000 تا مثلا میشه $8. خوبه، قیمتش خوبه. قسمت هم بخش سیگاره کلمبیاییه. 10,000 تا. این کار زیبا رو فقط ببینین شما چقدر قشنگه. این یکی چقدر بود؟ این یکی؟ اون یکی $16. 16 دلار. یکی $16، یکی $10. من فکر کنم اینو بگیرم و خودم ببرم اینجا یادگاری مدجین داشته باشن. قهوه های کلمبیا هم خیلی معروفه، برای همین توی این سوغاتی فروشی کلی هم قهوه های کلمبیایی داره میفروشه.
یکی از سوغاتیایی که تو مدلین خیلی میفروشن کارت شناسایی پابلو اسکوباره که یکی از وحشتناکترین خلافکارهای کل تاریخ بوده و حالا در ادامه ولاگ بیشتر راجع بهش صحبت می‌کنیم. اولین خرید سوغاتیمون هم به پایان رسید. اینجا هم یه دونه ماشین شبیه ساز زیردریایی درست کردن. وارد این زیردریایی شدیم و راجع به در واقع تبلیغ یه جین 42%. اسکاتلندی هم هست ولی با خیار درست میشه این جین. یه ربطی هم به زیردریایی داشت که دیگه حالا دقیقا نفهمیدم. آره همه رو به اسپانیش گفت. وقتی برگردیم بیرون از اینجا بگیم پپینو یعنی خیار، بهمون خیار بگیم. پپینو؟ آه عجب خیاری گرفت حسین. خیار میشه پپینو. اینم از این زیردریایی زیبا. زیردریاییش هم شبیه خیاره. آره زیردریایی خیاریه. این خیابون کلا خیلی خیابون معروفیه و پر توریسته، برای همین خیلی گرونه و انگلیسی هم اکثرا بلدن. حتی یه سری جاها مثلا باربرشاپ، سالن‌های آرایشگاه اینجا به انگلیسی مثلا زدن $20 برای هرکات میگیرن. حالا بالاخره یه جا نشستیم شاممون رو گرفتیم. اینجا بیشتر غذای مکزیکیه تا کلمبیایی ولی اومدیم تاکو گرفتیم. این تاکوهایی که می‌بینین تاکوی بیف گوشت گاو و این بر تاکوی مرغ داریم و اینم تاکوی میگو و اینجور چیزا و هر کدومش $2 بود به قیمت آمریکا که حساب کنیم. ولی آره این برام خیلی جالب بود که آبجو رو توی رستوران میداد 50 سنت. این تاکوهاشو خب توی آمریکا اگه بری رستوران بخوری خیلی گرون‌تر در میاد ولی از فودتراک و اینا حتی از این ارزون‌تر هم تو خود آمریکا میتونی بگیری. خوبه؟ اسمش از کریمینال. آره اینا غذای خلافکاراست مثلا. خوشگله ماشینه. I love Medellin. اینجا یه قسمت دیگه از محله الپوبلادو به اسم یراس. اینجا پر کلاب و موسیقی زنده و اینجا چیزاست. چه بارونی گرفته. آره Barrio y el hogar se vino cuesta arriba.
رستورانی که اومدیم دوباره گشنمون شد. خیلی قشنگ درست شده، خیلی نقاشی‌های خوشگلی داره، حالت محلی داره و اینجا هم دوباره دارن تاکو درست میکنن و گواکامولی. کمی مکزیکیه درسته؟ یا کلمبیایی؟ مکزیکه. فریداس رو داره دیگه. فریداس اصلا معروف‌ترین زن مکزیکه. چقدر خوشگله. اسم رستورانش آجوا بود. خیلی گوگلی بود. اینجا هم اومدیم یه دونه غذای دیگه گرفتیم. این خیلی داغه. گوشت با پنیر درسته؟ گوشت و پنیر. اینا رو هم گرفتیم به عنوان میچلادا، ولی میچلادای کلمبیایی مثل که خیلی فرق داره با میچلادای مکزیکی. توش آب گوجه نداره. جلو همین رستوران یه دونه باره که جلوش نوشته دونده سومدره، یعنی مادرت کجاست. حسابی هم شلوغه. نوشته آرت دل مدیو اورینته، یعنی هنر خاورمیانه. هنر خاورمیانه. بعد علامت ایرانه رو هم توش داره. آره ایرانه قضیهش رو من نمیدونم چیه، ولی مثلا اینجا مصر گذاشته، بعد حتی پرسپولیس هم اینجا گذاشته، داخلش هم دارن یه سری شیشا قلیون و اینا میفروشه که الان بسته است. احتمالاً هواپیمای ملی ایران دیگه خرجش در نمیاد و اینجا داره سعی میکنه که با قلیون فروشی خرجش در بره. اینم اصفهانه نه؟
بریم برای روز دوممون در مدellین. امروز دیگه شنبه است و تعطیله. صبحونه رو تو هتل میزنیم و میریم بگردیم. هنوز خسته ایم. اینجا هم املت سفارشی درست میکنه. سوپ مرغش و املتش از همش بالاتر. و قهوهش که بیداره بکنه. اومدیم یکی از خونه های رئیس کارتل کلمبیا. پابلو اسکوبار یکی از خطرناکترین و عجیبترین خلافکارهای کل تاریخ بشر بوده و انقدر نفوذش تو کلمبیا زیاد شده بوده که عملا این کشور رو داشته غیر مستقیم اداره میکرده. حالا اومدیم یکی از خونه های متعددی که توش پول قایم میکرده و کوکائین قایم میکرده رو ببینیم که الان شده موزه. این هم یکی از ماشینای ضد گلوله‌اش که کلی هم گلوله خورده. واو نگاش کن خدای من. That is a Renault 4 and that one over there is a Cinca 1000. The Renault 4 was used by Pablo Escobar to learn how to drive racing cars, and when he thought he was ready, he decided to participate in the Marlboro competition and he won. Like this. But he won. 3 Mercedes. All of them bulletproof when Pablo Escobar was a congressman. Being a congressman, Pablo Escobar suffered 2 attempts of murder by the hands of the government. The first one in 1982 with 20 impacts and the second one in 1983 with 65 impacts all around the car. The weakest point of these cars, the tires, they are not bulletproof. USA created the bulletproof system for tires in 1995 and these cars are from the 80s. اینم الان دیدم شلیک خورده بهش این یکیه. من فکر کردم فقط همون یه دونه ماشین شلیک خورده بود. وای چه اینو ببین یه سری در اومده. یکی از ویژگی‌های خیلی جالب این آدم اینه که میرفته به فقیر فقرا میرسیده، مثلا اینجا ناکنی خرابه رو تبدیل کرده به یه محله درست حسابی و به خاطر همین هم بوده که حتی یه مدت اون فقیرها ازش حمایت میکردن برای رئیس جمهور کلمبیا. میرفته اینجوری باشون فوتبال بازی میکرده برای اینکه حمایت مردم رو داشته باشه و راحت‌تر بتونه کارهای خودش رو انجام بده. بعضی وقتا میومده اینجوری میرفته یه محله رو آباد میکرده، به فقیر فقرا میرسیده که آدما حامیش باشن. هرچی هم بیشتر نفوذش بیشتر میشده بیشتر دوست داشته که یه بخشی از مردم هم واقعا حمایتش کنن که دولت براش سخت‌تر باشه که بیاد باش بجنگه، که اگه دولت خواست بیاد باش بجنگه مردم جلوش وایسن. موقعی واقعا خیلی جدی آمریکا هم وارد عمل میشه و میان باش بجنگن که دیگه زیادی جاه طلب شده بوده و هر کی باش مخالف بوده بمبگذاری میکرده، ترور میکرده، نفوذش به کشورهای دور و بر میرسه، اونجا ناامنی درست میکنه و این میشه که دیگه آخر کارش تموم میشه. یکی از دلایلی که آمریکا میاد خودشو دخیل میکنه توی این درگیری بین دولت و پابلو اسکوبار این بوده که اصلا مشتری اصلی اسکوبار آمریکا بوده، یعنی بیزینس اصلیش همون قاچاق کوکائین به آمریکا بوده. با همین هواپیماها کوکائین رو قاچاق میکرده به آمریکا، با یه هواپیمای دیگه پولا رو برمیگردونده به کلمبیا. What happened here? Pablo Escobar realized that water and cocaine don't get along very well. That's why he changed the water for air. 15 planes like this were taking massive cocaine into the United States and also 6 planes like this were taking the money out. This is for the money. Sorry, this is for the cocaine and this is for the money. این هم یکی از هلیکوپترهای پابلو اسکوبار بوده که داشته با معشوقش توش پرواز میکرده و پلیس کلمبیا با تیر میزنتش زمین. از فاصله 15 متری این هلیکوپتر سقوط میکنه ولی خودش و معشوقش چیزیشون نمیشه، فرار میکنن و پابلو برای اینکه پلیسا دنبالشون نیان $1 میلیون براشون توی این هلیکوپتر قرار میده و اونجا رو ترک میکنه. حالا یه چیز جالب دیگه این بود که پابلو اسکوبار سال 91 خودش رو تحویل میده به
دولت که زندانیش بکنن، به خاطر اینکه وقتی میبینه آمریکا اومده اینجا داره دنبالش میگرده و آمریکا گفته بوده که من اینو میخوام بگیرم ببرم آمریکا اونجا محاکمش کنم، به خاطر عواقب بدی که برای جامعه آمریکا داشته میخواسته بگیره ببره اونجا محاکمش کنه و این از ترس اینکه نبرنش آمریکا میاد میگه که نه اینجوری بهتره که من بیام با خود دولت اینجا قرارداد ببندم که من خودم رو تحویل میدم به شرط اینکه تو خود کلمبیا زندانی بشم و تحت شرایط خیلی ملایم و به خاطر همین میبرنش زندان و هنوز از داخل اون زندان عملاً داشته بیزینسش رو ادامه میداده و یه زندان عملاً سوسولی الکی برای خودش درست کرده بوده که حالا دولت ها هم که بهشون پول میداده رشوه میداده که خیلی سختگیری نکنن و بیزینسش رو ادامه داده بوده، ولی خب در این حال برای حفظ ظاهر مجبور بوده که توی اون زندان بمونه و حالا توی همون یه سالی که توی این زندان بوده مارادونا میاد سفر میکنه به مدجین و اسکوبار چون که خیلی دوست داشته مارادونا رو ببینه از اونجایی که خودش تو زندان بوده و اجازه نداشته در بیاد مثلا یه برنامه ریزی میکنه که مارادونا رو بدزدن براش بیارن زندان و این داستان جالبیه که راجع به دزدی مارادونا توسط اسکوبار هست و اونم مصاحبه مارادونا در مورد دزدیده شدنش توسط اسکوباره که میگن میارنش پیش اسکوبار و با هم دیگه فوتبال بازی میکنن. یه سال بعد از این قضیه هم که بگو کی میبره و خود پابلو اسکوبار هم میبره و بگو چرا میبره پول 5 میلیون دلار به مارادونا پول میده. یه سال بعد اسکوبار از این زندان فرار میکنه به خاطر اینکه دولت کلمبیا تصمیم میگیره که بیاد ببرتش توی زندان واقعی تر و از اون زندان که خود یارای خودش کنترل میکردن خارج بشه. اونم به خاطر فشارهای آمریکا بوده. سر همین قضیه فرار میکنه. یک سال همینجوری نیروهای آمریکا و دولت دنبالش بودن تا بالاخره بعد یک سال مامورای پلیس با تیر میزننش و سال 93 کشته میشه. پابلو بعد از اینکه از زندان خودش فرار میکنه سال آخر عمرش توی یک کلبه وسط کوههای کلمبیا قایم شده بوده و میگن برای گرم نگه داشتن دخترش 2 میلیون دلار پول نقد و آتیش زده بوده. This big tire, this one, the medium one, it has 60 kilos. 60 kilos. And each one, 45,000 US money. Do the math. 2,800,000 US money for the second tire. Listen to me very carefully. Hollywood created 10 jet skis especially designed for that movie. این جت اسکی از تو فیلم جیمز باند معروف میشه. پابلو اسکوبار خوشش میاد میگه من همه‌شو میخوام. هر 10 تا جت اسکی که هالیوود تولید کرده بوده رو میذارن برای مزایده، همه رو پابلو اسکوبار میخره. ولی فقط یه دونش توی خونش وجود داره، بقیه‌شو دولت برداشته. اینجا رو نگاه کنید چه رودخونه قشنگه. آبشارم بالا داره. Y esta era la forma en la que Pablo Escobar entraba a su búnker secreto. And that is the way how Pablo Escobar was going into his bunker. Okay, my friends, let's go in 3, 2, 1. El patrón. در باز شد. Welcome to the museum, my friends. He used to have 50 houses just to hide the money. This is one of those. این تونل رو همینجا ساخته بوده برای فرار کردن تو زمان استعماری. الان اینجا بستنش. آره قبلا باز بوده. اینجا هم اتفاقا باز بوده می‌بینی؟ این عکسایی که می‌بینین مال باغ وحششه که توی اسیندو ناپولس محل اصلی زندگی اسکوبار بوده. این در واقع اسیندو ناپولس 3.5 ساعت با خود مدجین فاصله داره و خب همونطور که گفتیم این یکی از خونه‌های متعددی که ساخته بوده ولی محل اصلی زندگیش تو همین باغه بوده. یه قسمتش باغ وحش بوده. امروزه کل اون مجموعه شده یه دونه شهر بازی و یه باغ وحش بزرگتر از باغ وحش خود اسکوبار هم اونجا همچنان برقراره. اونجا یه منشن داشته، آره قصر بزرگ داشته. آره یه قصر هم هست که الان میشه رفت اونجا و مثلا بازمانده های تخریب شده خونه خودش رو هم دید. بیشتر شهر بازی الان اونجا که بعضی از توریستا اونجا هم میرن. بعد فرودگاه شخصی داشته، نمیدونم خیلی بند و بساط داشته برای خودش توی این اسیندو ناپولس
که دیگه موقع جنگ و اینا نیروهای دولتی همه چیشو تخریب میکنن و امروزه به صورت شهربازی فقط وجود داره و باقی بخش. ببینید عجب نوادگانشون بیزنسی زدن، از قهوه گرفته که با عکس خود پابلو اسکوبار و این کلی کیف و لیوان و نمیدونم فندک و چیزای مختلف گذاشتن برای فروش و بلیت ورودی خونه پابلو هم نفری $30. ببین این کیفایی که فقط دارن اینجا میفروشن، این کیف به این کوچولوئه که اسم خود پابلو روش هستش و عکسش رو اینجا زدن، این قیمتش 700,000 کوپه که میشه حدوداً $170-80 و اینا هرچی بزرگتر گرونتر میشه. حتی نگاه کنین توی سوغاتی فروشیش مگنتاش هم گرونه، هر کدوم از اینا $7.5 که یعنی اینا تازه گرونتره، اینا 47,000 تاست، یه سریاشون 30,000 تاست دیگه. آره کل این موزه‌ای که دیدیم متعلق به پسر داداش پابلو که الان هم دیدین چقدر قیمت‌های بالایی گذاشته برای درآمدزایی و حالا بین این قضیه بحثه و دوست داریم که شما هم توی این بحث شرکت کنین داخل کامنت‌ها و برام بنویسین که آیا ساپورت کردن این موزه و پول رسوندن به این خانواده‌ای که انقدر به جامعه آسیب زده درسته یا نه؟ من به شخصه فکر میکنم که اوکیه، به خاطر اینکه یکی از تاریخ‌های کلمبیاست و الان موزه شده و همچنین خود دولت هم داره بخشی از درآمد این موزه رو ور می‌داره، از یعنی در واقع از این خانواده میگیره برای جبران خسارتایی که پابلو زده به این کشور و همچنین برای بودجه امنیت کشور و درست کردن امنیت توی این کشور استفاده میشه. اما خب یه سری هم مثل حسین با هم صحبت می‌کردیم بحث می‌کردیم میگه که درست نیستش که آدم بیاد همچین بیزنسی رو ساپورت کنه، حتی همون درصدی هم که میرسه به خانواده پابلو اشتباهه و تنها دلیلی هم که خود ما اومدیم اینجا به خاطر اینه که می‌خواستیم ازش مستند بسازیم و به شما نشون بدیم. و حالا شما توی کامنت‌ها برام بنویسید به نظر شما اومدن به این موزه درسته یا غلط و اگه از دیدن این مستند لذت بردید یه لایک بزنید که بهمون انرژی بدید. الان سوار یه دونه اوبر شدیم که بریم مقصد بعدی. رانندمون یکم دوست ایرانی داشته توی ژاپن و یه سری کلمه‌های فارسی بلده. What's the Persian words, the Farsi words that you said? Coscolito. Khodafez, everyone. What's hello? Salam. What? سلام. Salam. Salam. What's bye bye? Khodafez. Khodafez. What's loco? Coscolito. What's beautiful woman? Cosqueles. خوشگل. What else do you know? Do you know any food? Any Yeah. Farsi The food? rice is very delicious. Do you know the names? No, don't remember. 24 years ago. 24 ساله یادشه این کلمه ها رو. Long time. Qué bueno. En Japón, ¿sí? In Japan. Tokyo. Tokyo. دیگه تو ژاپن پر ایرانی بود. Why in Iran everyone the name is Renza? رضا. Renza. It's a Renza. رضا ای حسین. Ali is common. Ali. Yeah. Jose. Yeah, these are they're more Arabic names that have been inserted into Farsi. They're not like original Persian names, but they're very common in Iran. The singer. Andy? Andy, yeah, nice. Andy را He's a میشناسه. famous Yeah. I like the music of him. You're gonna play it? Oh, Andy برامون بذار. نه آهنگ اندی راننده عزیزمون گذاشت. برامون آهنگ دختر بندری گذاشته بندری میده. I know that. I know that. من عاشق رقص بندری شدم. Sin tus caderas no puedo cantar, sin tus caderas no puedo gozar, sin tus caderas y movimiento mi ritmo y música va a parar, sin tu cadera mi melodía no vale nada.
Sin tus caderas mi ritmo no se llama el son. Sin tus caderas no hay fiesta, no hay ron. Sin tus caderas, sin movimiento mi ritmo y música va para. حالا اومدیم سمت مرکز شهر مدجین. یه سری از جاذبه هاییش که حتما باید دید اینجاست و همچنین اینجا دیگه خیلی بیشتر میتونیم آدمای اصل مدجینی رو ببینیم و رفت و آمداشون و اینا رو بیشتر اینجا مشاهده کنیم. اون قسمتی که دیشب بودیم خب خیلی قسمت توریستیشه و اینجا بیشتر حالت محلی داره. ولی اینجا خطرناک هم هست، میگن گوشی دزدی زیاد میشه. آره و هر کی اومد از بغل ما رد شد گفت این پارکه که الان اومدیم تو شوکیه، ولی اون خیابون عمود بهش روش گوشی دزدی زیاده. هی میگفتن اونجا حواستون به گوشتون باشه. همون جایی که الان داشتیم فیلم میگرفتیم از خیابون و رستوران و اینا. حالا رسیدیم به پلاسا بوترو، میدون بوترو که کلی مجسمه از مجسمه ساز معروف کلمبیایی به اسم فرناندو بوترو اینجا قرار داره و جاذبه اصلیش هم همین مجسمه هاست و هم رفت و آمد مردم. همونطور که می‌بینید جزو جای خیلی پر رفت و آمد و شلوغ و زنده شهر. Están llegando todos los rumberos y de lejos están sonando los cueros. Y ay, qué rico está sonando mi rumba. Y ay, qué rico está sonando mi son. Me lo voy a llevar hasta la tumba. Y ahora yo te invito a mi fiestón. Rompe los cueros, suena los tambores. Llegó la hora para olvidar los dolores. H. Lukumi, H. Olofi, H. para todos los señoras y señores. یکی مجسمه اسمش هست زن با فروت، موخر کن فروتا. سال 96 ساخته شده. ببین یکی مجسمه چقدر شبیه ترامپه. واو. اوه این یکی مجسمه نیست، آدمه. بازار داره ها، میدون تره بار و بازار. ببین آره خیلی. بغل ایستگاه قطاره. این ایستگاه قطارشه و اینجا خیلی محلیه. این خانومه اومد گرفت بردمون خفتمون کرد برای غذا. اینجا ها میگیم که خف شدیم. ما خف شدگانیم برای غذا. گشنمون نبود دیگه راحت نمی‌شدیم. اینجا مرکز خرید مرکزی مدجینه، بهش هم میگن مرکز خرید وراکروز. هر 2 دقیقه یه بارم برمیگرده پشتشو نگاه میکنه مطمئنش ما جیم نزدیم. گروگانم میگیره. آره. بعدیم نشستیم تو این رستوران نسبتا محلی، غذا گرفتیم. نیکا ماهی گرفت، منم مرغ. قیمت ماهیه $9 در اومد که گفت گرونترین آیتممونه چون ماهی خیلی خفنی و اینا. یالا امیدوارم تو پاچمون نکرده باشم. مرغه هم شد $4. برامون تازه آب میوه هم آورد و سوپ هم داره برامون میاره، گفت سوپش هم اینکلوده. آره سوپ هم میدن، آب میوه هم میدن. بشر اومده یه رستوران خیلی خیلی محلی، اینم آشپزخونه‌شه. امیدوارم که مریض نشی. به این ماهیشو این لذیذ نونای موزی هم که طعم شیرین اصلا نداره، بیشتر مزه سیب زمینی میدم برامون درست کردن.
خب چیا گرفتی ببینم؟ من یک عدد کلاه گرفتم، این شلوارک رو گرفتم $11. احساس میکنم گرون بود برای اینجا ولی خب خوشم آمد، خیلی خوشم آمد. از این دست فروش ها بودن ها. پر دست فروشه. کفشم خریدم، یک کفشم از مغازه گرفتم، کفشت کو؟ یک کفش سفید گرفتم داخل. مبارکه. اینجا پلیس هم خیلی زیاد داره تو این منطقه، چون هم توریستا میان هم محلی ها. خیلی محله شلوغیه. یه بنده خدایی رو هم گرفته این پلیسه. Ser el domador de tus caprichos y pasiones, mientras tú abusabas de mis sentimientos por la calle, de cuando acá te sentiste tan mía y a la vez tan libre. این موجودی که اینجا این زیر میبینید سراست. سرا اومد به جمعمون پیوست. چه اسب قناسیه، خیلی بامزه است. پهلوونه. قناسه. پهلوونه. خیلی رزمی کار بوده، انقدر ورزش کرده که ماسلا همه ترکیده از کلش گنده تر شده. داریم ادامه میدیم توی همین محله داونتاون، ادامه میدیم به سمت یه قسمت دیگه شهر. اینجا هم اسمش هست پلازا سیسنروس که 300 تا از این ستونای نوری داره، بالای همشون چراغه. الان داریم با این تاکسی میریم سمت کمونا 13. کمونا اینجا کلا هر محله‌ایشو بهش میگن کمونا، مثل اصلا کامیونیتی انگلیسی. این شماره 13ش از همه معروفتره که حالا میریم میبینیم که بفهمین چرا.
Hola. Hola. Mucho gusto. Hola. México. México. بچه اینجا که الان داریم توش راه میریم زمان پابلو اسکوبار خطرناکترین نقطه کل دنیا بوده. دقیقا توی همین شهر تپه‌ای که میبینین تو تمام این کوچه پس کوچه ها تمام جنگ اراذل و گنگا بوده. تیراندازی نمیتونستی توش راه بری چند دقیقه بدون اینکه سالمه. الان شده یکی از توریستی ترین، یعنی شاید حتی توریستی ترین نقطه کلمبیا. اینجا شده نماد بهبودی و در اومدن از منجلاب. درستم خیلی هم شبیه ماسوله است، قشنگ تپه تپه‌ای و خونه ها روش چیرگونی همدیگه ساخته شده. حسین هم حسابی لباسشو برای اینجا ست کرده. اینجا حتی یه سری پله برقی هم ساختن که یه قسمتایی از مسیر رو بتونی راحت‌تر برسی به چشم‌انداز اون بالا. میتونی از پله رنگی ها بری، میتونی هم از پله برقی بری. Hola, ¿cómo están? Mucho gusto. Sí. خیلی وایب باحالی داره این منطقه. یک بارون شدید یهو گرفت، نگاه کنید فقط. وای اصلا وحشتناکه. وای چه بارونیه، ای خدا. حالا که زیر بارونی اومدیم از این نوشیدنی‌های کرمو سفارش دادیم که با الکل و مثل حالت اون نوشیدنی لاس وگاس که اگه ولاگشو ندیدین حتما پیشنهاد میکنم ببینید. بیشترین بازدید ویدیوی ما توی یوتیوب لاس وگاسمون داره. ما الان یک از این آبیا خوردیم. ما از این آبیا سفارش دادیم، زبونای هممون آبی شده. ببینم زبونتون. تازه ما سمپلش رو خوردیم، ببینیم چقدر زبون ما آبی شده. اینم از زبون ما. آبی شده. ببین کرمامونو تازه اینجا رو ببین. چه کبابی داره اینجا میزنه. حالا اومدیم یه غذای محلی کلمبیایی که با پنیر درست میشه، بهش هم میگن ارپاس لاس کسوداس. چیه؟ سیب زمینیه با پنیر؟ بخورم. به چه کشی داره. این $2 بود ولی اونقدی هم خوشمزه نبود. اینجا الان یه دونه کلیساه، حتی این مریم مقدسشون هم گذاشتن داخل دیسکو لایف.
این مغازه اسمش هست زون هپی، منطقه خوشحال. بعد منوش نگاه کن، آبجو علف، لیموناد علف، نمیدونم شکلات هپی، دوباره هپیش هم دوباره علفه، بعد آخریش هم براونی هپی. Cada día doy las gracias a esta vida. Cada día me nace nueva melodía. برای شما اومدیم یه رستوران آرژانتینی خیلی معروف به اسم لا پامپا. بریم ببینیم چجوریه که اینقدر معروفه. اونم موسیقی زدن داره، اینم پرچم آرژانتین. از غذامون من یه برگر مشکی جانانه سفارش دادم، آرژانتینی. چه خوشگلم درستش کردم. بچه شما چی گرفتی؟ من جوجه کباب باربیکیویی گرفتم. خب باربیکیوی جوجه. شما چی گرفتی؟ منم بیبی فیلت استیک. به نوش جان. این غذا هم هر کدوم یه $15 هست که برای کلمبیا خیلی گرونه. به خاطر این موسیقی زندهش بود که ول کرد رفت. ما گفتیم حداقل غذا ما رو نصف قیمت نگفتیم، ما به خودمون به هم دیگه گفتیم. ولی خب رستوران خیلی معروفیه دیگه، احتمالاً کیفیتش. آره حسابی هم شلوغه. این چیه دیگه؟ رو ماشینه ها این. یه دونه کلابه مسکه حسابی. منتظریم اوبرمون بیاد و شب دوم در کلمبیا به پایان برسونیم. 1 سپتامبر مصادف با 2 روز بعد دیگه تولدتون و 1 دقیقاً روز تولد من این برنامه رو دارم. امروز روز سوممونه توی کلمبیا و قراره بریم بالای این صخره. حدود 700 تا پله میریم بالا و یکی از مناظر بی‌نظیر کلمبیا رو از اون بالا قراره بهتون نشون بدیم و شاید زیباترین منظره کلمبیا. اگه میخواین ببینین چه شکلیه حتما سابسکرایب کنید تا ویدیوی بعدی و ولاگ بعدی رو از دست ندید. اینجایی که اومدیم یه 2 ساعتی بیرون شهره، به خاطر همین دیگه میذاریمش توی یه ولاگ جدید. توی این ولاگ راجع به گذشته تاریک کلمبیا یه اشاره کردیم ولی دیگه وقت نشد که کامل‌تر راجع به تاریخش و گذشته‌اش صحبت کنیم. به خاطر همین اونم میذاریم توی ولاگ بعد. با ما همراه باشید که بیشتر راجع به کلمبیا یاد بگیرید. تا ولاگ بعد، بدرود.